سلام. توی این ویدیو میخوایم در رابطه با کشینگ توی بلیزور صحبت بکنیم. من الان یک اپلیکیشن بلیزوری دارم که روی حالت سرور مود هست، رندرش رو حالت سرور موده و استریم رندرینگش هم فعال کردم. یک دیتابیس دارم برای مثال که یک متد get دیتا داره که اون داده ای که میخوام از این میگیره و بعد روی صفحه نشون میدم. نکته که وجود داره اینه که گرفتن این دیتا حدود 5 ثانیه زمان میبره. این دیتا خیلی سنگینه، دیتا به ما خیلی سر شلوغه و 5 ثانیه زمان میبره. یعنی 5 ثانیه اینجا میزنه ویتینگ و بعد این دیتا رو بهمون نشون میده. حالا تصور بکنید همزمان 100 تا یوزر 200 تا یوزر بخوان این صفحه رو باز بکنن، ببینید چه فشاری به سرور و دیتابیس میاد. برای این شرایط ما باید از سیستم کشینگ استفاده بکنیم، یعنی دیتا یک بار واکشی بشه و کش بشه، مثلا برای 1 دقیقه، برای 30 ثانیه و اینجوری باری که روی سرور و دیتابیسمون میاد خیلی کم هست و طبیعتا از مموری ما یک فضای اشغال میشه و چون مموری معمولا کم هزینه ترین سخت افزار هر سروری هست، به راحتی میتونید مموریتون رو ببرید بالا و ازش به عنوان کشینگ استفاده کنید. اما کشینگ رو من چطور فعال بکنم، چطور بیام این سایتمو خیلی سریع بکنم که سریع یک بار که با کشی انجام شد دیگه از اون کشه بیاد استفاده بکنه و این مقدار این داده ای که اینجا هست از کش بگیره، نه از دیتابیس. ASP.NET Core یا بلیزور به صورت پیش‌فرض همچین سرویسی داره و ما باید فقط اونو اد بکنیم، رجیستر بکنیم و ازش استفاده بکنیم. میایم توی فایل program.cs مون، اینجا میزنیم builder.service.add memory cache، در واقع یک کشی که از مموری کامپیوتر داره استفاده میکنه برای یک کشی از مموری سرور. اینو که زدید حالا تو هر پیجی، کامپوننتی و کلاسی میتونید از این سرویس استفاده بکنید. من الان توی صفحه هوم هستم، اینو اینجکت میکنم آی memory cache که طبیعتا یوزینگش باید انجام بشه. این یوزینگش هست، اکسشن کشینگ مموری و بعد اینجکتش میکنم آی مموری کش، اسمش هم میذارم کش. حالا این سرویس رو که انجام دادم توی آن اینیشیالایز اسینک که دیتا ذخیره میشد، اول میام چک میکنم ببینم آیا تو کشم طبیعی این داده وجود داره یا نه. به چه شکل؟ کافیه بگم کش دات، ببینید گت داره، هم گت داره و هم ترای گت. طبیعتا گت مقدار میده و مقدار آبجکت نالیبل بهمون میده، یعنی اگر اون داده توی کش ما وجود نداشته باشه مقدار نال به ما برمیگردونه و ترای گت کش تقریبا همین کار انجام میده مون تا مقدار بولیان برمیگردونه اگر وجود داشت و یه مقدار اوت میگیره که مقدارش رو پر میکنه، مثل ترای پارس و اینا فرقی نمیکنه. حالا من از گت استفاده میکنم، نتیجه توی ریزالت ریخته میشه. درسته؟ اینجا توی دیتابیس اون توی ریزالت ریخته میشه. من اول میام ریزالت رو با کش سعی میکنم پر بکنم. میشه کش دات گت کن، میگه نوع این داده که توی کشه چیه، یه لیست استرینگی هستش و بعد میگه حالا کلید این کش رو به من بده. هر داده که شما توی کشتون میذارید با یه کلیدی ذخیره میشه. حالا این کلید میتونه یه مقدار عددی باشه یا استرینگی. مثلا کلید من میشه my data. میگم برو توی کش نگاه کن ببین آیا داده‌ای به اسم my data وجود داره که نوعش از نوع لیست استرینگ هست یا نه. اگر وجود داشت ریزالت رو میاد پر میکنه. اگر وجود نداشت خب مقدار نال برمیگرده، یعنی همینطور که ریزالت ما قبلا نال بود و نال میمونه. پس میگم اگر ریزالت من نال بود حالا برو سمت دیتابیس من. اگر ریزالت هم نال بود حالا برو سمت دیتابیس، داده رو بگیر. بعد از اینکه داده رو توی ریزالت پر کردی حالا برو کشم رو پر کن. میشه کش دات ست داره. توی ست میگه شما کلید به من بده، با چه کلیدی میخوای ذخیره کنی و اون آبجکت تو به من بده. این آبجکت از نوع جنریک هست، یعنی هر آبجکتی میتونه باشه. مقدار من کی من my data و مقدارش همین مقدار ریزالت هست. درسته؟ الان من کشینگ رو توی این پیجم ذخیره کردم.
نگاه بکنید چقدر تاثیر میذاره توی پرفورمنس اپلیکیشن شما. الان یک بار چون کشمون خالی هست، نفر اولی که این پیج رو باز میکنه 5 ثانیه طول میکشه و از این به بعد ببینید در کسری از ثانیه دیگه داره میاد، چون داده داره از مموری ما واکشی میشه. داده توی مموری ما هست. ما اگه 10 تا اینجا در واقع پنجره هم بسازیم، این کشینگ روی همه پیجا داره کار میکنه. اوکی. اما خب طبیعتا این کشه قرار نیست دائم فعال باشه دیگه. ما باید یه تایمی براش بذاریم، مثلا 30 ثانیه، 1 دقیقه، 2 دقیقه، بستگی به بالانسینگ وب پیجمون و داده هایی که توی دیتابیس داره ذخیره میشه. این تایم ممکنه تغییر بکنه. برای اینکه اینجا بتونیم تایم بهش بدیم خیلی راحت یه دونه مقداری داره اینجا، مقدار تایم اسپن میگه. ببین یه لودی داره اینجا میگه مقدار سوم بهم بده. ببین یه اول کلیک بود، بعد مقدار دادمون بود و بعدش میگه اگر میخوای یه تایم اسپنی به من بده که این کشه تا کی معتبره، مثلا تا 30 ثانیه، 1 دقیقه، 2 دقیقه، از الان به بعد، از زمانی که کش داره ست میشه. برای مثال من مقدارش رو میذارم 10 ثانیه، میشه تایم اسپن براون سکانس 10 ثانیه. الان این کشه من تا 10 ثانیه فعاله و بعد از 10 ثانیه مقدارش نال میشه یا خالی میشه و دوباره میره سمت دیتابیس تا داده رو بگیره. من یک بار دیگه رانش میکنم. طبیعتا بار اول 5 ثانیه صبر میکنه. ببین از اینجا تا 10 ثانیه من 10 بار رفرش هم بکنم این اتفاق میفته، ولی الان 10 ثانیه که پر شد، الان فکر میکنم تا الان پر شد. دوباره بزنم ببینید رفت رو بیتین. چرا؟ چون کشمون خالی شد. خسته نباشید تا ویدیو بعد.